خب در اینجا همراه هستیم با نیما نیا نانباینری، هنرمند و فعال حقوق جامعه کویر. سلام میکنم به شما، خوش اومدین به استودیوی صدای آمریکا. ابتدا میخوام از شما بپرسم که اقلیت‌های جنسی در ایران، ترنس ها، جامعه LGBTQ+ با چه معضلات و مشکلاتی مواجه هستند در ایران، به ویژه طی یک سال و نیم اخیر که میبینیم سرکوب ها در ایران شدت پیدا کرده و به طور کلی برخورد با زنان بر سر حجاب اجباری و به طور کلی سرکوب جامعه مدنی افزایش پیدا کرده. اگر روایتی دارید از آزار اعضای اقلیت‌های جنسی در ایران توسط ماموران حکومتی برای ما بگید. بله، کلیت قوانین جمهوری اسلامی ایران حول بیمار انگاری افراد ترنس میچرخه، به این شکل که هر فرد ترنس در جامعه به شکل یک بیمار بهش نگاه میشه و خب بر افکار عمومی تأثیرات مخربی داشته. این مسئله نه تنها به پزشکی نشدن افراد ترنس انجام میشه، بلکه در واقع انسان زدایی هم از افراد ترنس در ایران میشه. به عنوان مثال، ویدیوهایی در شبکه‌های اجتماعی مبنی بر آزارهای خیابونی و خشونت‌های خیابونی علیه افراد ترنس منتشر میشه که ما به خوبی میبینیم که در اونجا پلیس نه تنها مداخله‌ای نمی‌کنه، بلکه به عنوان بازوی سرکوب در اونجا حضور داره. اما برای اینکه ما بفهمیم که در واقع موقعیت افراد ترنس نسبت به قوانین حجاب اجباری چیه، اول از همه بهتره که قانون 638 مجازات های اسلامی رو بهش توجه کنیم که جدا از حجاب اجباری برای زنان به عمل حرام، عمل هر کسی در انظار عمومی در مکان عمومی مرتکب عمل حرامی بشه میتونه در واقع مجازات قانونی داشته باشه. حالا عمل حرام چیه؟ این برمیگرده به تشخیص و صلاحیت قاضی و قاضی با اتکا به در واقع صلاحیت قانونی که داره بر این اساس میتونه هر فرد ترانسفمی رو در واقع محکوم به مبدل پوشی کنه. البته که مبدل پوشی به صورت مشخص به عنوان جرم در متن قانون جزایی ایران تعریف نشده، اما زیر مجموعه ماده 638 مجازات در واقع به عنوان عمل حرام بهش اشاره شده، به این معنی که هر فردی در جامعه پوششی داشته باشه که با جنسیتی که در بدو تولد بهش نسبت داده شده متفاوت باشه میتونه مورد پیگرد قانونی قرار بگیره. بر این اساس هر زن ترانسجندری قبل از باز تایید جنسیتش میتونه در خطر در واقع حکم مبدل پوشی، جرم مبدل پوشی قرار بگیره و همینطور بعد از مراحل بازتایید جنسیت قانونی در واقع متحمل حجاب اجباری میشه و متعاقباً مردان ترانسجندر هم به همین شکل قبل از پروسه بازتایید جنسیت قانونی در واقع متحمل حجاب اجباری هستن و همچنین خطر مبدل پوشی در واقع تهدیدشون میکنه. و افراد نانباینری هم که در واقع محرومیت دارن، از افرادی که محرومن از بازتایید جنسیت قانونی هم در خطر همین در واقع جرم مبدل پوشی هستند. بله، میدونیم که سرکوب جامعه اقلیت‌های جنسی در ایران و اعضای جامعه کویر در جمهوری اسلامی به طور سیستماتیک انجام میشه، اما این افراد بعد از مهاجرتشون از ایران برای ما بگید که با چه مشکلاتی مواجهن؟ آیا مشکلاتشون به طور کلی یا به طور نسبی حل میشه؟ درسته. ببینید، این خیلی بستگی به جغرافیا و کشوری داره که افراد بهش پناهنده میشن یا مهاجرت میکنن، اما به طور کلی به مشخص مثلا در آمریکا رو من بخوام مثال بزنم، با تصویب قوانینی علیه جامعه کویر و ترنس قاعدتا تأثیر خیلی مخربی روی کلیت جامعه LGBTQ آمریکا میذاره و همیشه افراد مهاجر و افراد پناهنده هم در هر کشوری جزو اقشار آسیب پذیر اون جامعه قرار دارن و قاعدتا شرایط دشواری رو طی خواهند کرد.